تصور کن نیمه شب توی جاده‌ای خلوت و تاریک رانندگی میکنی و تنها چیزی که میبینی یه پمپ بنزین قدیمی و متروک است. جایی که فکر میکنی میتونی بهش پناه ببری، اما وقتی که واردش میشی اتفاقاتی برات میفته که میتونی مرگت رو جلوی چشمت ببینی. من سهیل هستم. خاطره‌ای که میخوام براتون تعریف کنم 1 سال پیش برام اتفاق افتاد. این اتفاق به حدی من رو به وحشت انداخت که هنوزم بعد از گذشت 1 سال شبها کابوسش رو میبینم و خیلی شانس آوردم که از اون اتفاق زنده بیرون اومدم. من با پدر و مادرم زندگی میکنم. 2 سال پیش به دلیل اوضاع مالی نامناسب پدرم و قیمت‌های بالای اجاره خونه تصمیم گرفتیم برای زندگی به خانه پدری پدرم واقع در روستایی بشیم که حدود نیم ساعت با شهر فاصله داشت. اونجا پدرم برای روستایی ها کارگری میکرد. منم یه ماشین مدل پایین داشتم. یه مدت مسافرکشی میکردم، اما بعد دیدم که خرجش بیشتر از دخلشه. تصمیم گرفتم برم داخل یکی از مغازه‌های شهر و کارگری کنم. از صبح ساعت 8 میرفتم و حدودای ساعت 9 شب کارم تموم میشد و با همون ماشین قراضه برمیگشتم خونه. یه شب بار زیادی برای مغازه دار اومده بود و تا ساعت 12 شب کارم طول کشید. خیلی خسته بودم. دلم میخواست همونجا توی مغازه بخوابم، اما اونجا جای خواب نداشت و مجبور بودم برگردم خونه. من همیشه از رانندگی توی شب خوشم میومد. سکوت و خلوتی جاده یه حس آزادی عجیبی بهم میداد. اما اون شب خستگی روی چشمام سنگینی میکرد. توی جاده سرم چند بار خم شد و نزدیک بود خوابم ببره. جاده فرعی روستای ما جاده باریکی بود که از ورودیش حدود 10 دقیقه با خونه فاصله داشت. همیشه خلوت بود. وارد فرعی شدم و لحظه شماری می کردم برسم خونه و بخوابم. یکم که گذشت احساس کردم مسیر داره طولانی میشه. ساعت رو نگاه کردم. تقریباً 1 ساعت از خروجم از شهر گذشته بود. من باید نیم ساعت پیش می رسیدم. هرچی که جلوتر می رفتم جاده تاریکتر و ترسناکتر می شد. آسفالت جاده هم انقدر خراب بود که مدام توی چاله چوله می افتادم. هر چقدر اطراف رو نگاه می کردم چیزی که به نظرم آشنا بیاد نمی دیدم. گوشی رو برداشتم که از روی نقشه ببینم کجام، اما در کمال تعجب هیچ کدوم از خطها آنتن نداشتن. خواستم دور بزنم و برگردم که چشمم افتاد به یک نور ضعیف. نزدیک شدم و متوجه شدم که پمپ بنزینه. یه پمپ بنزین قدیمی که فکر کردم متروکه است، اما کمی اون طرفتر دیدم که یه نفر روی صندلی نشسته. ماشین رو خاموش کردم. لحظه‌ای که پیاده شدم هوا عجیب سرد بود. پالتومو محکم‌تر گرفتم و رفتم سمت اون مرد. روی صندلی نشسته بود. لباس مشکی تنش بود و کلاه هودیش رو هم کشیده بود روی سرش. منو که دید سرش رو بالا آورد. به چشماش که نگاه کردم یه ترس عجیبی به دلم افتاد. نگام کرد و گفت بنزین نداریم. گفتم بنزین نمیخوام، من توی جاده گم شدم. میخواستم بدونم این جاده به کجا میرسه. اسم چند تا روستا رو آورد که من اصلا نشنیده بودم. گفتم پس روستای ما کجاست؟ اسم روستامون رو پرسید. وقتی بهش گفتم گفت همچین اسمی نشنیدم تا حالا. خیلی حال عجیبی داشت اونجا. سرما و صدای زوزه باد و این مرد ترسناک.
سرش رو پایین انداخت. من با تعجب اطراف رو نگاه می کردم. دوباره سرش رو بالا آورد و گفت به نظر خسته میای. یکم استراحت کن. هوا که روشن شد راه بیفت. دیدم بدم نمیگه. الان این وقت شب کجا میرفتم؟ گفتم تو ماشین که خوابم نمیبره. گفت اینجا یه اتاق هست. میتونی چند ساعتی اونجا بخوابی. ولی 2-3 ساعت بیشتر نشه. ازش تشکر کردم و رفتم به سمت اتاقی که میگفت. در چوبی قدیمیش رو باز کردم. دیوارها پر از ترک بود. چند تا پنجره داشت که شیشه ها ترک خورده و شکسته بود. یه پرده هم کنار پنجره آویزون بود که از کثیفی به سیاهی میزد. پاره و داغون بود. اتاق تاریک بود و هیچ چراغی نداشت. از پشت پنجره کمی نور ماه میتابید توی اتاق. در رو بستم. هوا سرد بود. اطراف رو گشتم ببینم میتونم پتو بالش پیدا کنم و بخوابم. یه چیزای انتهای اتاق پیدا کردم. یه پتوی پوسیده و چرک و کثیف. بوی نم و کپک میداد. این وضع رو دیدم خواستم برم بیرون، اما دیدم نمیتونم. واقعا داشتم از خستگی بیهوش میشدم. داشتم پتو رو پهن میکردم. سرم رو آوردم بالا. یک مرتبه دیدم همون مرد توی اتاق جلوی من ایستاده و داره نگام میکنه. چشماش واقعا ترسناک بود، مخصوصا توی تاریکی. در رو نگاه کردم، بسته بود. من صدای باز شدن در رو نشنیدم اصلا. تعجب کردم این مرد چطور وارد اتاق شده بود که من نفهمیدم. نگام کرد و گفت چیزی لازم نداری؟ گفتم دارم دنبال بالش میگردم و همزمان داشتم توی وسایل رو میگشتم که یه بالش پیدا کردم. گفتم خب خدا رو شکر اینم پیدا شد. سرم رو چرخوندم، دیدم کسی توی اتاق نیست. تعجب کردم چجوری اومد و چجوری رفت که اصلا در باز و بسته نشد. رفتم از پنجره بیرون رو نگاه کردم. اون مرد با یه مرد دیگه که لباسی شبیه لباس خودش پوشیده بود توی جایگاه پمپ بنزین داشتن راه میرفتن. گفتم حتما خیالاتی شدم. جامو پهن کردم که بخوابم. دلم نمیکشید اون پتو رو بندازم روی خودم، اما انقدر سرد بود که مجبور بودم. سرمو گذاشتم روی بالش. یک مرتبه یه صدای عجیب از پشت پنجره شنیدم. آروم آروم بلند شدم و رفتم لب پنجره. نگاه کردم. یکی داشت از پشت پنجره توی اتاق رو نگاه میکرد. اینم شبیه همون بود. چشماش انگار برق میزد. قیافه خیلی ترسناکی داشت. نمیدونم چرا اونجا وایساده بود و به من زل زده بود. خیلی ترسیدم. با خودم گفتم اینجا خیلی مشکوکه. موبایلم که آنتن نداره، اگه اینا بلای سر من بیارن چیکار کنم؟ خواب از سرم پرید. پا شدم و رفتم سمت در رو باز کردم و دیدم که هر دو پشت در ایستادن و به من نگاه میکنن. انگار یه جورایی منتظر من بودن. با ترس و لرز گفتم من یه وسیله توی ماشین جا گذاشتم، میخوام برم بیارمش. فقط نگاه میکردن و چیزی نمیگفتن. با عجله دویدم سمت ماشین و سوار شدم. ماشین رو روشن کردم و گاز دادم. یهو یکی از اونا جلوی راه هم سبز شد. دیگه مطمئن شدم اینا آدم نیستن. راهو کج کردم و از سمت دیگه گاز دادم و با سرعت دور زدم و برگشتم سمت جاده. با آخرین سرعتی که میتونستم توی جاده‌ای که پر از چاله بود گاز دادم و رفتم. بدنم میلرزید. قلبم تون تون میزد. یکم جلوتر دیدم یه نفر کنار جاده ایستاده. اون موقع شب
وقتی سرش رو چرخون دیدم همون مرد بود. توی این لحظه مرگ رو جلوی چشمام می دیدم. توی آینه نگاه کردم، داشت به من نگاه می کرد. فقط سعی می کردم به خودم مسلط باشم تا از این جاده بیام بیرون. هیچ جا رو نگاه نمی کردم. فقط نگاهم مستقیم به جلو بود. حتی یک بار احساس کردم توی ماشینه و عقب نشسته. اما از ترس حتی توی آینه هم نگاه نمی کردم. اگه بگم اون نیم ساعت تا برسم به جاده اصلی برای من 1000 سال گذشت، دروغ نگفتم. وقتی رسیدم به جاده اصلی آنتن موبایلم برگشت. نقشه رو آوردم و نگاه کردم. من توی خستگی و خواب‌آلودگی جاده روستای خودمون رو رد کرده بودم و وارد جاده‌ای شده بودم که هرچی گشتم توی نقشه نبود. خیلی عجیب بود برام. انگار یه جاهایی توی جاده خوابم برده و اصلاً متوجه نشدم، چون از جاده روستا خیلی دور شده بودم. سری جاده رو برگشتم و رفتم سمت روستای خودمون. توی راه هر لحظه منتظر بودم کسی از پشت بهم حمله کنه. وقتی رسیدم خونه بدنم خیس عرق شده بود. چشمام مثل کاسه خون قرمز شده بود. مادرم منو که دید ترسید. پدرم رسید و ماجرا رو گفتم. پدرم اونجا رو میشناخت. گفت اون جاده قبلاً به چند روستا میخورد و یه راه فرعی میانبر بود. به خاطر این اتفاقات ترسناک روستاها خالی شدن و کسی جرئت نمیکنه توی اون جاده بره. پمپ بنزینم 1 سالی فعال بود، اما بعدش هر کسی میومد فرار میکرد و همینجوری ولش کردن. پدرم میگفت شانس آوردی سالم رسیدی. عده‌ای بودن که وارد این جاده شدن و برنگشتن. باز هم خدا رو شکر کردم که زود متوجه شدم که اونجا عادی نیست و سریع فرار کردم. تا 1 هفته شبا خوابم نمی برد و الان که 1 سال از اون ماجرا میگذره هنوزم بعضی شبها کابوسش رو میبینم. هنوزم از تنهایی و تاریکی میترسم. شما هم تا حالا با چنین مکانهای متروکه ترسناکی مواجه شدین؟ برام کامنت کنین. اگه داستان براتون هیجان انگیز و جالب بود لایک کنید. راستی داستان بعدی در مورد یکی از ترسناکترین جاده های ایرانه. اگه میخوای این داستان جالب و ترسناک رو از دست ندی همین الان کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن.